بدانید که پروردگار شما خدایی است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید. سپس به فرمانروایی بر مخلوقات پرداخت. او تمام امور هستی را تدبیر می کند و بی اجازهش هیچ شفاعت کننده‌ای وجود ندارد. این چنین است الله پروردگار شما، پس فقط او را عبادت کنید. چرا از این حقایق پند نمیگیرید؟ بازگشت همه شما به سوی اوست و این وعده الهی به حق است. اوست که آفرینش را آغاز می کند، سپس به سوی خود باز می گرداند تا به کسانی که به حقایق ایمان دارند و عملکردشان نیک و بر اساس عدالت بوده پاداش دهد. بدانید آنها که حقایق را انکار کردند به خاطر دستاورد کفرآلود